چند سال پیش یه خودروی الکتریکی توسط شرکت لید موتورز سان فرانسیسکو معرفی شد که کابین و فرمون داشت ولی فقط روی 2 تا چرخ حرکت میکرد. نکته جالبش این بود که از هر طرفی هلش میدادن نمیافتاد. یعنی با وجود 2 تا چرخ تعادل کامل داشت، حتی زمانی که ثابت ایستاده بود. دلیل این توانایی عجیب استفاده از ابزاری به نام ژیروسکوپ، همون چیزی که ماشین‌ها و هواپیماهای ما رو به شکل خودکار هدایت میکنه، باعث میشه ابزارهای الکترونیکی ما بتونن جهتیابی کنن و حتی چندین برابر بهتر از قطب نماها قطب شمال زمین رو به ما نشون میده. امروز میخوایم ببینیم ژیروسکوپ دقیقاً چجوری میتونه این همه کارهای شگفت انگیز انجام بده. چی باعث میشه بتونه به نیروی جاذبه یا گرانش زمین غلبه کنه؟ اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. پیشرو در تولید انواع سنسورهای دقیق و مطمئن، از مریخ‌نورد ناسا تا ابزارهای پیشرفته پزشکی و صنعتی. رد پای سنسورهای فیوتک همه جا دیده میشه. برای مشاهده محصولات و سفارش سنسور میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. خب توی حرکت‌های خطی یا مستقیم ما یه بردار سرعت داریم که وقتی جرم جسم رو در این بردار ضرب میکنیم تکانه به دست میاد. مثلا یه خودروی سواری و یه کامیون ممکنه سرعتشون دقیقاً یکی باشه ولی کامیونشون سنگین‌تره، تکانه بزرگتری داره. اینجا سرعت و تکانه همیشه با همدیگه همجهتن. توی حرکت‌های چرخشی قضیه یه مقدار پیچیده‌تر میشه. بردار سرعت که همیشه روی محیط دایره قرار میگیره، به جای تکانه هم یه چیزی داریم به نام تکانه زاویه‌ای که عمود بر صفحه چرخشه. اگه انگشتای دست راستم رو در جهت سرعت بگیرم، انگشت شستم جهت تکانه زاویه‌ای رو نشون میده. این روش معروفه به قانون دست راست که توی این ویدیو زیاد باهاش کار داریم. پس با عوض شدن جهت چرخش، جهت این تکانه زاویه‌ای هم برعکس میشه. هر چقدر هم سریعتر بچرخه، تکانه زاویه‌ای بزرگتره. اما حرکت چرخشی یه ویژگی خیلی مهم داره. تا زمانی که نیروی جدیدی بهش وارد نشه، جهت تکانه زاویه‌ای خودش رو حفظ میکنه. به این میگن قانون پایستگی تکانه زاویه‌ای. ژیروسکوپ دقیقاً بر اساس همین قانون کار میکنه. دیسکی رو در نظر بگیرید که یه میله از مرکزش رد شده و وصلش کرده به یه کمان نگهدارنده. با سرعت زیادی هم داره میچرخه. وقتی کجش میکنم دیسک دلش میخواد جهت تکانه زاویه‌ایشو حفظ کنه، ولی خب چون روی یه پایه ثابت نصب شده زورش نمیرسه، همراه با پایه کج میشه. پس اول یه حلقه روی این نگهدارنده نصب میکنم که میتونه آزادانه بچرخه و بعدش دیسک رو داخل این حلقه قرار میدم. حالا دیگه میتونه جهت تکانه زاویه‌ایشو حفظ کنه. ولی بازم اگه این طرفیش کنم به مشکل برمیخوره. برای حلش کافیه یه حلقه دیگه اضافه کنم که عمود بر اون حلقه اول بتونه بچرخه. الان دیگه به هر سمتی که کجش کنم، دیسک چرخان با استفاده از قانون پایستگی تکانه زاویه‌ای موقعیت خودش رو کاملا حفظ میکنه. این ابزار معروف به جایروسکوپ یا ژیروسکوپ. به اون کمان نگهدارنده که ممکنه حلقوی هم باشه میگن قاب یا فریم. به اون 2 تا حلقه هم میگن گیمبال. یکیشون گیمبال بیرونی، اون یکی هم گیمبال درونی. میله‌ای که دیسک دورش میچرخه اسمش محور چرخشه. خود دیسک هم معروف به روتور. این ساده ترین شکل ژیروسکوپه. اولین بار سال 1852 لئون فوکو فیزیکدان فرانسوی با همین روش یه ژیروسکوپ ساخت. یعنی روتور میتونست روی 2 تا حلقه گیمبال آزادانه بچرخه و برای چرخوندنش هم از یه دسته متصل به چرخدنده ها استفاده میشد. توی یکی از آزمایش‌ها جهت محور روتور رو ثبت کرد و 10 دقیقه بعد متوجه شد یه مقداری نسبت به قبل جابجا شده، در حالی که طبق قانون پایستگی تکانه زاویه‌ای اصلاً نباید جهتش تغییر می‌کرد چون هیچ نیروی جدیدی بهش وارد نشده بود. فوکو به این نتیجه رسید که دلیل این اتفاق گردش زمینه. یعنی زمین توی این مدت چرخیده بود و پایه ژیروسکوپ هم همراهش جابجا شده بود، ولی روتور همچنان جهت خودش رو حفظ کرده بود. در واقع استفاده از ژیروسکوپ یه روش خیلی خوبه برای اثبات چرخش زمین. تختگراها بهتر این نکته هم کنار هزاران دلیل دیگه توضیح بدن که اگه واقعا زمین تخته و دور خودش نمیچرخه، چرا دقیق ترین ژیروسکوپ‌های امروزی بعد از مدتی به شکل کاملا همزمان با همدیگه دچار تغییر جهت میشن. تنها چیزی که میتونه این پدیده رو توضیح بده چرخش زمین و ثابت موندن روتوره.
کلمه ژیروسکوپ هم اولین بار توسط همین لئون فوکو ابداع شد. از 2 کلمه یونانی گرفته شده. ژیروس به معنی چرخش یا دایره و سکوپین به معنی دیدن. دانشمندای بعدی دائما این ژیروسکوپ‌های اولیه رو بهبود دادن. مثلا یه فنر شبیه چیزی که داخل ساعت‌ها وجود داشت به این دستگاه اضافه شد که با چرخوندن دسته این فنر جمع می‌شد و انرژی رو داخل خودش ذخیره می‌کرد. اینجوری یه بار کوکش می‌کردن و روتور میتونست تا یه مدت طولانی‌تری بدون دخالت انسان بچرخه. برای خوندن اطلاعاتش هم اولش از روش مشاهده مستقیم استفاده میشد. یعنی مثلا نشانگرهایی کنارش نصب میکردن که درجه بندی شده بود و تغییر جهت‌های جزئی روتور رو میشد دید. هرچی پیشرفته تر شدن روش‌های دقیق تری برای خوندن جهتش ابداع شد. مثلا بازوهای مکانیکی روی ژیروسکوپ نصب میکردن که کوچکترین تغییراتی رو به راحتی نشون میداد. کم کم استفاده از این ابزار راه خودش رو توی صنایع مختلف باز کرد، مخصوصاً دریانوردی. وقتی عرشه کشتی بر اثر امواج دریا کج میشد، روتور ژیروسکوپ همچنان جهت خودش رو حفظ میکرد. این ویژگی کاربردهای زیادی توی سفرهای دریایی داشت، مثلا کمک به هدایت کشتی یا حفظ تعادل توپ‌های جنگی موقع شلیک تا بتونن هدفگیری دقیق تری داشته باشن. هواپیماهای قدیمی هم یه جور ژیروسکوپ بادی داشتن. از هوای پرفشاری که واردشون میشد استفاده میکردن برای چرخوندن روتور و اینجوری خلبان همیشه میتونست موقعیت هواپیما نسبت به سطح زمین رو بدونه. کلاً هر جایی که نیاز داشتیم یه جهت مشخصی رو توی وضعیت‌های مختلف حفظ کنیم، این ژیروسکوپ‌ها به کار میومد. با این حال مهمترین ایرادشون این بود که نمیتونستن دائما بچرخن. همیشه یه نفر باید حواسش به اینا می بود، چون ژیروسکوپی که نچرخه کاملا بدون استفاده است. تکانه زاویه‌ای فقط در صورت چرخش وجود داره و جهت خودش رو حفظ میکنه. سال 1908 مخترع آلمانی هرمان آنشوتس کمفه با استفاده از یه موتور الکتریکی این مشکل رو برای همیشه حل کرد. یه انقلاب بزرگ اتفاق افتاد. دیگه ژیروسکوپ‌ها میتونستن بدون هیچ توقفی بچرخن. اینجوری خیلی هم دقیق تر شدن، چون روتور این ژیروسکوپ‌های الکتریکی میتونست با سرعت خیلی بیشتری بچرخه. هرچی سرعت چرخش بیشتر باشه، تکانه زاویه‌ای بزرگتره و این تکانه بزرگتر مقاومت بیشتری میکنه در برابر تغییر جهت. پس خیلی از محدودیت‌ها از بین رفت و صنعت ژیروسکوپ به شدت شکوفا شد. تمام کشتی‌ها و هواپیماها شروع به استفاده از این ابزار مفید کردند تا تعادل خودشون رو توی شرایط سخت حفظ کنن. در طول جنگ‌های جهانی اول و دوم ژیروسکوپ‌ها حتی به موشک‌ها هم راه پیدا کردند. اینجوری جهت و تعادل موشک بهتر حفظ می‌شد و مسیر خودش رو با دقت بیشتری طی می‌کرد. همین الان هم یکی از اصلی‌ترین اجزای سیستم هدایت موشک‌ها ژیروسکوپ‌های جدیده. به کمک اینا میتونن بدون وابستگی به سیستم GPS با دقت بالایی به هدف برسن. اما حرکت چرخشی غیر از بحث ثابت بودن تکانه زاویه‌ای یه ویژگی مهم دیگه هم داره، گشتاور. قبلا از این مثال استفاده کردم که وقتی شما میخوای در رو باز کنی، هر چقدر دستت به سمت لولاها نزدیکتر باشه باید با قدرت بیشتری هل بدی. این یعنی توی حرکت‌های چرخشی نقطه‌ای که بهش نیرو وارد می‌کنیم تا جسم رو بچرخونیم مهمه که چه فاصله‌ای تا محور چرخش داشته باشه. پس برای اینکه این فاصله رو توی محاسباتمون دخالت بدیم، ضربش می‌کنیم در نیروی وارد شده و چیزی که به دست میاد رو بهش میگیم گشتاور. جهت گشتاور هم با همون قانون دست راست مشخص میشه. یعنی انگشتای دست راستم رو میگیرم در جهت نیرو و انگشت شستم جهت گشتاور رو نشون میده. خب حالا این موضوع اصلا چه اهمیتی داره؟ چرخ ضد جاذبه رو احتمالاً توی خیلی از شوهای علمی یا کلاسای فیزیک دیدید. یه چرخ معمولیه که از یه طرف میبندنش به یه طناب. توی حالت عادی گرانش زمین این چرخو به سمت خودش میکشه و آویزون میشه، اما اگه قبل از رها کردن بچرخونیمش در برابر گرانش مقاومت میکنه و نمیافته. به خاطر همین معروف شده به چرخ ضد جاذبه. بیاید ببینیم دلیل این اتفاق چیه. خب از اونجایی که داره میچرخه یه تکانه زاویه‌ای داره که باعث میشه با گرانش مبارزه کنه تا جهت این تکانه زاویه‌ای همیشه حفظ بشه. ولی مشکل اینجاست که گرانش هم بیکار ننشسته، همچنان داره به چرخ نیرو وارد میکنه تا طبق یه حرکت دورانی سقوط کنه به طرف پایین. پس همین نیروی گرانش گشتاوری ایجاد میکنه که طبق قانون دست راست به این سمته.
تکانه زاویه‌ای فقط وقتی میتونه جهت خودش رو حفظ کنه که هیچ نیرو یا در واقع گشتاوری به جسم وارد نشه. حالا که گشتاور داریم، تکانه زاویه‌ای تغییر جهت میده به سمت همین گشتاور. اینجوری میشه که غیر از اون چرخشی که دور خودش داره به شکل عجیبی دوران میکنه. به این میگن حرکت تقدیمی. پس یه بار دیگه به طور خلاصه میگم، چرخش این چرخ یه تکانه زاویه‌ای ایجاد میکنه که دوست داره جهت خودش رو حفظ کنه. گرانش یه نیروی به طرف پایین وارد میکنه که نتیجهش میشه یه گشتاوری به این سمت و حالا اون تکانه زاویه‌ای دائما این گشتاور رو دنبال میکنه. سقوط چرخ یه جورایی تبدیل شده به این حرکت دورانی. توی انواع حرکت‌های چرخشی این پدیده اتفاق میفته. شما یه فرفره معمولی هم که میچرخونی، گرانش زمین گشتاوری بهش میده که نتیجهش میشه همون تلو تلو خوردن یا در واقع حرکت تقدیمی فرفره. برای ژیروسکوپ هم این اتفاق میفته. توی نمونه‌های پیشرفته‌تر روش‌های مختلفی ابداع شد برای کنترل این حرکت تقدیمی. با این حال همین گشتاور یک کاربرد عجیب و دور از ذهن برای ژیروسکوپ‌ها ایجاد کرده، قطب نمای ژیروسکوپی یا جایرو کامپس. اما چطور ممکنه وسیله‌ای که فقط میچرخه و جهت خودش رو حفظ میکنه بتونه شمال و جنوب سیاره زمین رو تشخیص بده؟ ایده جالبی پشتشه که اولش شاید یه مقدار سخت به نظر برسه، اما 2-3 بار ببینیدش درکش میکنید. فرض کنید الان من روی خط استوا قرار گرفتم و دارم به سمت شرق نگاه میکنم. خورشید هم داره طلوع میکنه و از خط افق بالا میاد. یه ژیروسکوپ چرخان در اختیار دارم که محورش یا در واقع تکانه زاویه‌ایش رو تنظیم میکنم به سمت خورشید. از اونجایی که تکانه زاویه‌ای همیشه جهت خودش رو حفظ میکنه، با بالا رفتن خورشید که در واقع همون چرخش زمین به دور خودشه، محور ژیروسکوپ هم به دنبالش میره تا جهتش حفظ بشه. حالا اگه من بیام یه نیرویی به ژیروسکوپ وارد کنم به سمت پایین تا همیشه رو به خط افق باقی بمونه، طبق قانون دست راست این نیرو گشتاوری ایجاد میکنه که جهتش به سمت چپ خودمه، که چون رو به شرق ایستادم سمت چپم میشه شمال. همین گشتاور باعث میشه محور ژیروسکوپ کم کم حرکت کنه به سمت شمال. برعکسش هم کار میکنه. یعنی فرض کنید من الان دارم به غرب نگاه میکنم و خورشید در حال غروبه و الان دقیقاً روی خط افق قرار گرفته. اینجا هم محور ژیروسکوپم رو تنظیم میکنم به سمت خورشید. حالا با پایین‌تر رفتن خورشید، ژیروسکوپم به دلیل پایستگی تکانه زاویه‌ای دنبالش میکنه. اگه یه نیروی از پایین به سمت بالا به ژیروسکوپ وارد کنم تا همیشه روی خط افق بمونه، این نیرو گشتاوری ایجاد میکنه که به طرف راست منه و چون رو به غرب ایستادم سمت راستم میشه شمال. یعنی توی این حالت هم محور ژیروسکوپ کم کم میچرخه به سمت شمال. به طرز جالبی ژیروسکوپ من داره نقشه قطب نما رو بازی میکنه. اما از مثال خورشید فقط برای درک بهتر موضوع استفاده کردم. در واقع هیچ اهمیتی نداره که ژیروسکوپ ما از اول به کدوم سمت قرار گرفته باشه. خورشیدم اصلاً مهم نیست. فقط مسئله اینه که ژیروسکوپ میخواد جهت خودشو به هر طرفی که هست حفظ کنه، ولی ما نگهش میداریم به سمت خط افق و به دلیل جهتی که زمین داره دور خودش میچرخه، این نگه داشتنه باعث میشه محور ژیروسکوپ همیشه به سمت شمال قرار بگیره. پس اگه چرخش زمین برعکس بود، قطب نمای ژیروسکوپی همیشه اشاره میکرد به سمت جنوب. این قطب نماها نسبت به نوع مغناطیسی دقت خیلی بیشتری دارن، چون به جای قطب شمال مغناطیسی، قطب شمال واقعی یا جغرافیایی زمین رو نشون میدن. میدونیم که شمال مغناطیسی یه مقداری فاصله داره با شمال واقعی که محور چرخش زمین اونجا قرار گرفته. شمال مغناطیسی به خاطر اون حرکت‌های هسته آهنی زمین ایجاد میشه و دائما در حال تغییره. بنابراین از سال 1910 کم کم هواپیماها و کشتی‌ها و زیردریایی‌ها قطب نماهای قدیمی رو بعد از صدها سال جایگزین کردند با نوع ژیروسکوپی و باعث شد دقت مسیریابیشون شدیداً افزایش پیدا کنه. چون مثلا قطب نماهای مغناطیسی توی اعماق آب دقت خیلی کمی داشتن، یا توی کشتی‌ها به خاطر آهن و فولاد زیادی که برای ساختشون به کار رفته بود دچار خطا می‌شدن. زمان جنگ‌های جهانی اول و دوم استفاده از قطب نماهای ژیروسکوپی مزیت خیلی بزرگی بود. با گذشت زمان دائما اندازه ژیروسکوپ‌ها کوچکتر شد، سرعت چرخششون به هزاران دور در دقیقه رسید و دقتشون بالاتر رفت.
توی همین جنگ‌های جهانی یک کاربرد جالب دیگه هم براشون پیدا شد: خلبان خودکار یا اتوپایلوت. حالا دیگه نیاز نبود یه انسان دائما بالها رو کنترل کنه تا هواپیما دچار سقوط یا انحراف نشه. به جاش سیستم هدایتش متصل میشد به یه ژیروسکوپ و ثابت موندن جهت این ژیروسکوپ باعث میشد هواپیما روی یه مسیر مستقیم حرکت کنه. تا دهه 1950 فناوری اتوپایلوت حسابی پخته شد و توی هواپیماهای مسافربری و بعدش هم فضاپیماها ازش استفاده کردن. خب تا اینجا تمام ژیروسکوپ‌ها از نوع مکانیکی بودن، یعنی دیسکایی که با کمک موتورهای الکتریکی میچرخیدن. ابزارهای مکانیکی معمولاً یکی از ایراداتشون اینه که زیاد دچار خرابی میشن، نیاز به تنظیم مجدد دارن، پرمصرفن و معمولاً دقتشون از یه حدی بالاتر نمیره. برای همین از دهه 1960 کم کم انواع جدیدتری از ژیروسکوپ‌ها اختراع شد که دیگه مکانیکی نبودن. سه تا از معروف‌تریناشون رو اینجا توضیح میدم. اولی ژیروسکوپ لیزری حلقه‌ایه. خلاصش اینه که یه محفظه مثلثی یا مربعی داریم که داخلش 2 تا پرتوی لیزر کاملا یکسان تولید میشه. این پرتوها توسط آینه‌هایی که گوشه‌های محفظه قرار گرفتن بازتاب میشن و میرسن به یه آشکارساز. از اونجایی که فرکانس و فاز هر دوشون دقیقاً مثل همه، هیچ تداخلی با هم دیگه ندارن. آشکارساز همون پرتویی که تولید شده رو داره دریافت میکنه. اما این فقط وقتی پیش میاد که دستگاه ثابت و بی حرکت بمونه. اگه بچرخه مسیر یکی از این 2 تا پرتو طولانی تر میشه، در حالی که اون یکی باید مسیر کوتاه‌تری رو طی کنه. یعنی در واقع این چرخش باعث میشه یکیشون زودتر به آشکارساز برسه، یکیشون دیرتر. اونی که مسیرش طولانی تر شده فرکانسش کاهش پیدا میکنه، ولی اون یکی فرکانسش بیشتر میشه. دلیلش اینه که انتشار پرتوهای لیزر داخل این محفظه از طریق پدیده تشدید یا رزونانس اتفاق میفته که خودش یه بحث طولانیه. پس وقتی این 2 تا پرتو به آشکارساز میرسن، فرکانس‌های متفاوتی دارن. یه پردازنده از روی همین اختلاف فرکانس میتونه سرعت چرخش ژیروسکوپ رو حساب کنه. حالا این سرعتی که به دست میاد چه کاربردی داره؟ خب هواپیماها 3 نوع چرخش متفاوت دارن. یکیش حول محور طولیه که بهش میگن رول، یکی حول محور عرضی که بهش میگن پیچ، یکی هم حول محور عمودی که معروف به یاو. برای تشخیص همه این حرکت‌ها 3 تا از این ژیروسکوپ‌های لیزری رو به شکل عمود برهم قرار میدن روی یه مکعب. اینجوری هواپیما به هر سمتی که مایل بشه بلافاصله این ژیروسکوپ‌ها با دقت بالایی مقدار تغییر جهتش رو تشخیص میدن. از این اطلاعات استفاده میشه برای هدایت هواپیما یا سیستم اتوپایلوت. تقریباً از دهه 1960 کاربرد این نوع ژیروسکوپ‌ها شروع شد و همین الانم توی خیلی از هواپیماها و کشتی‌ها و زیردریایی‌ها استفاده میشه. نسبت به ژیروسکوپ‌های مکانیکی خیلی سبک‌تره، دقت بیشتری داره، با دوام بالاتر و مصرف انرژی کمتر. دومی ژیروسکوپ فیبر نوریه که اینم مثل قبلی بر اساس نور کار میکنه. یه سیمپیچ خیلی بلند از کابل نوری داریم که اگه بازش کنیم میتونه به چند کیلومتر برسه. پرتوی لیزر توسط یه اسپلیتر یا تقسیم کننده شکسته میشه به 2 تا پرتوی کاملا یکسان، بعدش هر کدوم از یه طرف وارد فیبر نوری میشن. زمانی که دستگاه ثابته این 2 تا پرتو هیچ تغییری نمیکنن و با هم میرسن به آشکارساز، ولی وقتی میچرخه یکیشون باید مسیر طولانی تری رو طی کنه، یکیشون مسیر کوتاه‌تر. اینجا چون محیط انتشارشون فیبر نوریه و مثل قبلی بر اساس رزونانس نیست، تغییر فرکانس اتفاق نمیفته، بلکه کوتاه و بلند شدن مسیر باعث تغییر فاز این پرتوها میشه. یعنی دیگه قله ها و دره هاشون با هم دیگه منطبق نیست، عقب و جلو شده. آشکارسازی که این پرتوها رو دریافت میکنه از روی همین اختلاف فاز حساب میکنه که سرعت چرخش چقدر بوده. باز اینجا هم 3 تا از اینا رو به صورت عمود برهم روی یه مکعب نصب میکنن تا بتونه تمام تغییر جهت‌ها رو تشخیص بده. مزیت این ژیروسکوپ نسبت به قبلی اینه که دقت بیشتری داره، کوچیک‌تر و سبک‌تره و هزینه تولید و نگهداریش هم کمتره. برای همین الان خیلی از هواپیماها و ماهواره‌ها و زیردریایی‌ها این ژیروسکوپ‌های فیبر نوری رو جایگزین نوع قبلی کردن. تا دهه 1990 دانشمندان همچنان مشغول کوچکتر کردن و ساده تر کردن این ابزارهای پرکاربرد بودند تا اینکه گروه سوم متولد شد، ژیروسکوپ میکرو الکترومکانیکی معروف به ممز.
انواع زیادی دارن ولی طرز کارشون به شکل خلاصه به این صورته. یه وزنه خیلی کوچیک داریم که با فنرهایی وصل شده به یه قاب و خازن‌هایی هم به عنوان سنسور بهش متصلن. چرخش این دستگاه باعث جابجایی وزنه‌ها میشه و سنسورها با توجه به اندازه این جابجایی‌ها مقدارهای متفاوتی میگیرن. بعدش یه پردازنده از روی همین اطلاعات سرعت چرخش رو حساب میکنه. اندازه این ژیروسکوپ‌ها خیلی کوچیکه، کمتر از 5 میلیمتر. فوق‌العاده کم مصرف و ارزونن. اولین بار سال 2010 شرکت اپل یه دونه از اینا رو نصب کرد روی گوشی‌های آیفون 4. با این کار توانایی تشخیص جهت و چرخش به گوشی‌های هوشمند اضافه شد و بازی‌ها و نرم افزارهای مختلف از این موضوع حسابی استفاده کردند. الان تقریبا همه گوشی‌ها و ساعت‌های هوشمند، عینک‌های واقعیت مجازی، دوربینای فیلمبرداری، کنسول‌های بازی، ربات‌ها، پهپادها و خلاصه خیلی دیگه از فناوری‌های امروزی از این ژیروسکوپ‌ها داخلشون هست. خودروهایی هم که مجهز به سیستم اتوپایلوت یا راننده خودکارن از انواع بزرگتری از همین ژیروسکوپ‌ها استفاده می‌کنن. دوچرخه‌ها و موتورهایی هستن که ژیروسکوپ بهشون اجازه میده تعادل خودشون رو خیلی بهتر حفظ کنن. موتورهای شرکت لیت موتورز که اول ویدیو معرفی کردم 2 تا ژیروسکوپ مکانیکی بزرگ دارن که در مقابل انواع تغییر جهت‌ها مقاومت میکنن، چون با سرعت خیلی بالایی میچرخن و تکانه زاویه‌ای بزرگی ایجاد میکنن که باعث میشه موتور با هل دادن هم نیفته. یا مثلا دستگاه‌های هاوربورد توی نگاه اول خیلی غیر مطمئن به نظر میان، ولی با بکارگیری همون ژیروسکوپ‌های کوچیک ممز کاملا تعادل خودشون رو روی 2 تا چرخ حفظ میکنن. جالب اینجاست که بدن موجودات زنده هم ژیروسکوپ‌های طبیعی داره. مثلا گوش داخلی ما همین کارو میکنه. حلقه‌هایی داره توی 3 تا جهت مختلف که وقتی سرمون رو تکون میدیم، مایع داخلشون جابجا میشه و موهای ظریفی رو تحریک میکنه. اینا هم سیگنال‌های الکتریکی تولید میکنن و مغز با تفسیر این سیگنال‌ها تشخیص میده که بدن ما نسبت به سطح زمین چه وضعیتی داره. امروز ما ژیروسکوپ‌های مصنوعی ساخت خودمون رو بررسی کردیم. نکته شگفت انگیزش این بود که از یه چرخش ساده فرفره‌ای و یه قانون فیزیکی که میگه جهت محور این فرفره همیشه سعی میکنه ثابت بمونه، تونستیم یه همچین ابزار به درد بخوری بسازیم. بعدش هم که روش‌های بهتری براش پیدا کردیم، مثل استفاده از نور. واقعا دنیای پیشرفته امروز بدون وجود ژیروسکوپ‌ها اصلا امکان پذیر نبود.